ارگ سلطنتی و ساختمان‌های پیرامون آن. تالار الماس. در تالار الماس زیباترین هنر تزئینی ایران به چشم می‌خورد و قسمت پایین دیوارها پوشیده از مرمر سبز رنگ یزد بود. از تالار الماس راهی بود که ناصرالدین شاه می‌توانست از آنجا به تکیه دولت رفته و در برگزاری مراسم عزاداری که در آنجا به عمل می‌آمد شرکت نماید. حرمخانه. عمارت قدیم حرمخانه که در داخل ارگ قرار داشت شامل بناهای متعددی بود که به تدریج از زمان کریم خان زند و سپس آقا محمد خان و فتحعلی شاه بنای آنها آغاز گردید. در دورانهای بعد یعنی زمان محمدشاه ابنیه دیگری به آن افزوده شد. از آنجا که این سلسله ساختمان‌ها به تدریج رو به فتور و سستی می‌رفت، همه ساله ناچار بودند که مخارج سنگینی برای تعمیرات آن به کار برند، به ویژه که عبور 2 رشته قنات از زیر این مجموعه ابنیه همواره بنیاد آن را رو به سستی می‌برد. در سال 1300 هجری قمری بران شدند که ابنیه کهن را به جز تالار تنبی که در سال 1219 هجری قمری به دستور فتحعلی شاه ساخته بودند ویران سازند و به جای آن بنای جدیدی به نام فرح‌آباد برپا ساختند. امین‌السلطان مأمور ایجاد این بنا شد و در مدت 7 ماه بنای جدید ساخته و پرداخته شد. معمار این بنا حاج ابوالحسن معمارباشی بود. مجموعه فضای بنای اندرون 40,000 ضرع مربع بود که 20,000 ضرع آن زیر بنا و 25,000 ضرع آن محوطه بنا بود. خلوت کریم خانی. در گوشه شمال غربی باغ گلستان محلی بود که وصل به تالار سلام بود و در این محل حوض جوشانی وجود داشت که چشمه‌هایی در آن ظاهر می‌گردید. این محل را خلوت کریم خانی می گفتند که به قرار معلوم به علت کینه‌توزی آقا محمد خان استخوان‌های کریم خان زند را از شیراز آورده و در زیر خلوت دفن کرده بود تا هر موقع از آنجا عبور می کند استخوان در زیر پایش قرار گرفته باشد. گود زنبورک خانه. در تهران قدیم در نزدیک سر قبر آقا گودی وجود داشت که آن را گود زنبورک خانه می گفتند. این گود اکنون پر شده و بر آن خانه سازی شده است. زنبورکچی باشی یعنی رئیس کل زنبورک خانه در نزدیکی باغ ایلچی که حالا گذر عباس آباد است اقامت داشت. قاطرها و شترها و مهمات زنبورک خانه در گود زنبورک خانه بود. هر موقع که به آن نیاز می افتاد از همان گود به میدان جنگ فرستاده می شد، ولی در این اواخر بیشتر جنبه تشریفات داشت. مخصوصاً فتحعلی شاه در موقع مسافرت به داخله خیلی به زنبورک خانه و نقاره خانه اهمیت میداد. کوچه زنبورکچی ابتدای آن بنبست و انتهای آن کوچه ایلچی است. زنبورکچی و زنبورکچیان نظامیانی بودند که زنبورک داشتند و آن تفنگ بزرگی بود که 3 پایه داشت و آن پایه ها را بر روی زمین قرار میدادند و گلوله هایش به اندازه 1 گردو بود و گاهی هم زنبورک ها را بر پشت شتر میگذاشتند. قورخانه. قورخانه که امروز هنوز محل آن در خیابان جلیل آباد با دری بزرگ باقی است، اگرچه کار و وظیفه‌اش ساختن اسلحه و مهمات و ساز و برگ جنگی بود، اما کمتر اثری از آنها به چشم نمی‌خورد و تنها فعالیتش تهیه وسایل آتشبازی بود که جهت نمایش شب‌های اعیاد و جشن‌های مذهبی و ملی و امثال آن به کار می‌آمد. مانند تابلوهایی از پرچم و مشابه آن که از لوله‌های بارود درست می‌شد و فشفشه و ترقه و خمپاره که به آن قمپاره می‌گفتند و کوزه و ترقه و پاچه خیزک و امثال آن که وقت کارکنان آن را بی جهت اشغال می‌کرد.